خشنودی ددو در این نمایشنامه نقش قره اشکمبه و فاروق و ایتو و فرهاد توختاشف نقش دو ملا بچه را میبازند. غیرت جان قادروف مدیر تئاتر دولتی دراموی و موسیقی شهری کنیبادان به نام تحفه فاضلوه روز 13 اکتبر به رادیو آزادی گفت تا زمان حجت دادن به هنرمندان آنها زود مورد پرسش قرار می گرفتند. به قول هنرپیشه ها از زمان شروع نمایشنامه در ماه می امسال حداقل 10 بار هر یکی از آنها را برای داشتن ریش نگاه داشته پرسجو کردند. حجت که در آنجا مهر و امضای رهبری تئاتر گذاشته شده است، عکس هر هنرمند را با ریش صحنویش جای داده است. این حجت تا سال 2018 مهلت اعتبار دارد. خوشنودی دادا که نقش قره اشکمبه را اجرا میکند گفت نه واقعا میخواد شد بعد ما از طرف تئاتر موقعا یک حجت میکنه مثلا وزارت فرهنگ جمهوری تاجیکستان مثلا نام و نسب من صورتم بوریشم یک کسبم اکتور اصلی مثلا گیم 2017 تا 2018 مثلا از نیپال تو پالون چیزه همین временige مثلا مولتی کوتاه همین مثلا به دسترین شهادتنامه دادن من به میخواد همین کسی میگردم یگان نفر مثلا گم از کارگرای ارگان پرسد تو میدم من میگم وایس بس تمام. یکی از موفقیت‌های هنرمندان شباهت داشتنشان به قهرمان‌های واقعی اثر از جمله از راه ریشی طبیعی میباشد. مقامات در تاجیکستان رد نمی‌کنند که بارشداران با شبهه مناسبت می‌کنند. یک مسئول اداره پلیس ولایت سوغد روز 13 اکتبر به رادیو آزادی گفت این گونه حادثه‌ها گاه رخ می‌دهد و ساکنان نباید تعجب کنند. شریف نظرزاده سردار ریاست امور داخلی ولایت سوغد ماه ایول در یک پاسخ به سؤال رادیو آزادی در این زمینه گفته بود که واقعاً کارمندان پلیس بر ریش درازی بی‌معنی شبهه می‌کنند. اما مقامات بارها گفتند که ریشی کسی مجبوری تراشیده نشده است بلکه از آنها خواستند تا ریشی دراز خود را به ترتیب درآورند. بهرام شریف زاده سردار پیشین ریاست امور داخلی ولایت ختلان ماه ینور سال گذشته گفته بود که در دوام سال 2015 نمود ظاهری 12818 شهروند را که ریش‌های بی نهایت بلندی به ترتیب داشتند به ترتیب درآوردند.